با سلام، به سومین قسمت از برنامه اپوزیت خوش اومدید. من افشین هستم و این برنامه به صورت کاملا مستقل در منزل تهیه میشه و جا داره که از همکاران در تلویزیون اندیشه تشکر کنم بابت پخش این برنامه از این شبکه. قبل از هر چیز میریم به سراغ رویدادهای هفته گذشته. در هفته گذشته 2 روز قبل از انتخابات آیت الله خامنه ای سخنرانی داشتن در مورد انتخابات. به بررسی اون میپردازیم. بعد از اون میریم به سراغ خود انتخابات، رأیگیری مردم از تمام اقشار مختلفی که اومدن رأی دادن و بعد از اون میریم به سراغ اعلام نتایج، یه ذره با تأخیر، شادی مردم و کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهور منتخب. در نهایت هم راهیابی تیم ملی به جام جهانی و کامنت های رهبر معظم در توییترشون. در این برنامه به هر کدوم از این رویدادها به طور جداگانه خواهیم پرداخت. اولین رویداد سخنرانی رهبر معظم 2 روز قبل از انتخابات بود. برجسته امروز طبق روال چند ماه گذشته ایشون ابتدا به برکات مقاومت در برابر دشمنان و معارضین خارجی پرداختن و خلاصه اینکه ما الان تحریم هستیم به خاطر پافشاری ایشون روی برنامه هسته‌ای مثل مقاومت یاران پیامبران و امامانه، فقط ممکنه نتیجهش یه خورده فرق داشته باشه، یعنی ما شهید نشیم. این روحیه برای اقامه دین خدا و همه برکاتی که بر اقامه دین خدا مترتب است مفیده. ملت ایران با این روحیه وارد میدان شد. اینجور نیست که حالا هر کس راه حسین ابن علی را رفت حتما آخر کار بایستی به صورت ظاهر به شکل دنیایی ناکامی باشه. نخیر. ملاحظه فرمودین به نظر ایشون الان ملت ایران در صحرای کربلا هستن، باید مقاومت کنن. بعد ایشون همینطوری که داشتن از پیشرفت‌های ملت ایران میگفتن یه دفعه خیلی اتفاقی وارد مسئله انتخابات شدن. همینجا وارد مسئله انتخابات بشم. البته از اینجا به بعد تا آخر سخنرانی ایشون همینجا موندن و فقط راجع به همین موضوع صحبت کردن. ملت ایران با حضور در پای صندوق‌های رأی، با شرکت در رأی دادن، ارتباط و اتصال به مستحکم خودش رو با نظام اسلامی دارد اثبات می‌کند که البته این جمله ایشون بحث‌های زیادی رو در بین شرکت کنندگان و تحریم کنندگان انتخابات پیش آورد که ما وارد اون بحث نمیشیم. اما بدون شک شابیت این سخنرانی ایشون این جمله بود. ممکنه بعضیا نخوان، حالا به هر دلیلی نخواهند از نظام جمهوری اسلامی حمایت بکنن، اما از کشورشون که میخوان حمایت کنن اونا هم باید بیان پای صندوق رأی. بله، به هر دلیلی نخوان حمایت کنن. این یعنی اینکه ایشون به هر دلیلی پذیرفتن که نظام مخالفینی هم داره و لازمه که اون مخالفین هم بیان در انتخابات شرکت کنن. و مسئله دیگه اینه که ایشون برای اولین بار انتخابات رو یک مسئله ملی معرفی کردن. از کشورشون که میخوان حمایت کنن اونا هم باید بیان پای صندوق رأی. در این سخنرانی ایشون حرفای جالب زیادی زدن، صحبت‌های حکیمانه و ادیبانه که در آخر این برنامه قسمتی از اون پخش خواهد شد. اما بعد از این دعوت عمومی آقا از مردم به پای صندوق‌های رأی اومدن و رأی‌های خودشون رو ریختن به صندوق. بعد از اون رأی‌ها شمرده شد و با یک تأخیر بحث برانگیز 8 ساعتی نتایج انتخابات اعلام شد و سرانجام سردار قهرمان وزیر کشور آقای مهندس مصطفی محمد نجار نتایج انتخابات رو اعلام کردند. از مجموع 50,483,192 نفر واجدین شرایط اخذ رأی انتخابات ریاست جمهوری، تعداد کل آرای مأخوذه 36,704,156 رأی و تعداد آرای صحیح 35,458,747 رأی. این یعنی که تقریبا 15 میلیون نفر از مردم غیوری که میتونستن در انتخابات شرکت کنن شرکت نکردن، یعنی بیشتر از مجموع کل رأی نامزدهای دیگه. جناب آقای حسن روحانی با اختصاص 18,613,329 رأی به خود حائز کسب اکثریت مطلق آرا و به عنوان رئیس جمهور منتخب دوره 11
انتخاب گردیدند. بعد از انتشار این خبر بود که یک سوالی در ذهنها شکل گرفت. یعنی با مقایسه طرفداران آقای روحانی با طرفداران آقای موسوی در 4 سال پیش، این سوال به وجود اومد که چطور این بار رأی این دسته از مردم بیشتر بود. چون طرفداران آقای جلیلی و قالیباف که همون طرفداران 4 سال پیش آقای احمدی نژاد بودن و بیشتر کسانی هم که تحریم کردن انتخاباتو از بین طرفداران آقای موسوی بودن. ولی چطور شد که این بار رأی این دسته از مردم بیشتر از رأی اون دسته از مردم شد؟ این موضوع جور در نمیاد مگر اینکه دفعه قبل رأیا همچین درست شمرده نشده باشه. برای پیدا کردن دلیل اینکه چرا این بار رأی‌ها شمرده شده، بعد برگردیم به همون سخنرانی 2 روز قبل از انتخابات آقا، چون یه نشانه‌هایی در اون سخنرانی از این تصمیم وجود داره. اون کسی که انتخاب خواهد شد که تقدیر الهی رو ما نمیدانیم، هر کسی انتخاب خواهد شد اگر چنانچه آراء بیشتری از مردم رو داشته باشد، در صورتی که دارای رأی سدید و خوبی باشد، بهتر میتواند از اون رأی دفاع کند. تقدیر الهی رو ما نمیدونیم و هر کس بیشتر رأی آورد رئیس جمهور میشه. ایشون همیشه اینجوری فکر نمی‌کردن. یعنی اگر برگردیم به 2-3 روز قبل از انتخابات 4 سال پیش، می‌بینیم که ایشون یه جور دیگه ای فکر می‌کردن. 2-3 روز دیگر انتخابات انجام خواهد گرفت انشاءالله. هر کسی را که دشمن ما می‌خواهد که او برود در دستگاه حاکمیت کشور و قانونگذاری کشور، دشمن می‌خواهد او بره، او نباید بره. خیلی جالبه. یعنی تو این 4 سال ایشون تفکراتشون متحول شده و از اون نباید بره رسیدن به تقدیر الهی. او نباید بره. تقدیر الهی رو ما نمیدانیم. ولی من فکر میکنم که ایشون فقط رویه‌شون رو عوض کردن، چون ایشون یه صحبت‌های دیگه‌ای هم راجع به ناگفته‌ها کردن. البته بنده حرفایی دارم در زمینه مسائلی که اون آقایون گفتن. بنده مطالبی دارم، وقتش حالا نیست. انشاءالله بعد از انتخابات اگر من زنده بودم حقایقی رو عرض خواهم کرد. با این آه و ناله‌ای که ایشون گفتن، هیچ تعجب نکنین اگر ایشون یه دفعه خودشونی که از قربانیان حوادث سال 88 و طرفداران جنبش سبز از آب در اومدن. چون این حقایقی که ایشون هنوز فرصت نکردن برای مردم بگن، یعنی ایشونی که 45 دقیقه هر هفته برای آحاد مردم سخنرانی میکنن، هنوز فرصت پیدا نکردن که راجع به اون حقایق صحبت بکنن، احتمالاً یه حقایق جدیدیه که هیچ کس ازش خبر نداره. حالا به هر دلیلی که بود، آقای روحانی رئیس جمهور منتخب نظام یا مردم شدن و مردم از این بابت خوشحال شدن. و این خوشحالی یه تفاوت‌هایی با خوشحالی‌های حکومتی داشت. یعنی اگر برگردیم به تصاویر منتشر شده از این خوشحالی و تصاویر منتشر شده از خوشحالی‌های حکومتی، یه تفاوتایی رو توش به سادگی میتونیم ببینیم. یعنی مثلا نظام مقدس هیچ وقت رقصیدن مردم تو خیابونا رو مجاز نمیدونه، یا خوشحالی زنا اونم اینجوری با این وضع حجاب به هیچ عنوان مورد تایید آقا نیست. خلاصه بعد از این خوشحالی‌ها، آقای روحانی که رئیس جمهور منتخب هستن یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار کردن و از تمام خبرگزاری‌های دنیا در این کنفرانس شرکت کردن، حتی از کیهان. الان خبرنگار محترم کیهان ورزش. سلام علیکم. علیکم السلام. خسته نباشید آقای دکتر. از کیهان ورزشی شاه مرتضی هستم. ببخشید. مشکل است. البته خود کیهان نبود، ورزشیش بود. اینم برمیگره به نبوغ برادر حسین که در اولین کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهور منتخب خبرنگار ورزشیشو میفرسته. ببینید سوال‌های خبرنگاران داخلی بیشتر متمرکز بود روی مسئله اقتصاد و اشتغال که آقای روحانی هم به صورت کلی جواب میدادن. مهمترین و فوریترین برنامه جناب عالی در حوزه اقتصاد و بهبود وضعیت معیشت مردم چی هست؟ اولین اولویت مسائل اقتصادی مردم و معیشتی مردم است و برای این کار ضروری و لازم هست که در 2 مرحله اول به فکر نیازهای فوری و در مرحله دوم برنامه‌ریزی برای ماه‌های آتی و آرامش یافتن و ثبات یافتن اقتصاد در کشور. در 2 مرحله، 1 تأمین نیازهای فوری
2. برنامه ریزی برای ماه‌های آتی و آرامش یافتن اقتصاد. توجه کردین چقدر دقیق برنامه دادن ایشون؟ در مورد اشتغال هم همین بود. مسئله اشتغال مسئله بسیار مهمه. دغدغه نمیخوام بگم همه خانواده ها، ولی اکثریت خانواده های ایرانی عزیز هست. یعنی اون زمانی که رونق اقتصادی درست شه و محیط کسب و کار بهبود پیدا کنه، مسئله اشتغال هم حل خواهد شد. توجه فرمودین؟ به همین سادگی. من نمیدونم این چرا تا حالا به ذهن هیچ کدوم دیگه از این دکترها در نظام مقدس نرسیده بود. یعنی وقتی اقتصاد درست بشه، اشتغال هم درست میشه. چیزی که سیاستمداران محترم در نظام مقدس سعی میکنن از مردم پنهان کنن، یک دخالت‌های سپاه در امر تولید و اقتصاده که پدر اقتصاد رو درآورده، و دوم تحریم‌هایی که از جامعه جهانی روی ایران گذاشته شده به خاطر حق مسلم ما یا همون غنیسازی مشکوک هسته‌ایه. اصلا به قول رهبر نمیفهمند، درک نمی‌کنند. اونها 30 سال ما رو در مقابل تحریم واکسینه کردن. بله دیگه، واکسینه شدیم ما. تو این 30 سال انقدر با کپون جنس خریدیم و تو صف وایسادیم و تو حالت نیمه جنگی زندگی کردیم، واقعا واکسینه شدیم. اصولا سیاست نظام الان اینه که همه مشکلات و همه کاسه ها رو بریزن رو سر کی؟ دکتر محمود احمدی نژاد. و بگیم با رفتن ایشون همه چی درست میشه. بگذاریم. اما در مورد تحریم ها، ایشون بعد از اینکه تحریم ها رو محکوم کردن و گفتن که این اثر دو طرفه داره، راه حل های ارائه دادن که اولیش قدم گذاشتن در مسیر شفافیت بیشتره. البته برنامه‌های هسته‌ای ما کاملا شفاف هست. مثل این. حالا شفافتر از این که نمیشه، مگر اینکه برنامه‌های هسته‌ای ما اینجوری باشه. خب این از اولیش. بریم سراغ دومیش. ثانیاً اعتماد متقابل بین ایران و سایر کشورها رو ما ارتقا خواهیم داد و هر جایی که اعتماد میخواد خدشه‌دار بشه، ما تلاش خواهیم کرد که این اعتماد سر جای خودش برگرده. این اعتماد متاسفانه 34 ساله که در حال خدشه‌دار شدنه. یعنی از گروگانگیری در تهران که شروع کنیم تا کمک به پیدا شدن گروگان‌ها در لبنان بارها تا قضیه ترورهای خارج از کشور، حمایت از حزب الله و حماس، دخالت در امور عراق، برپایی تظاهرات‌های مختلف جلوی سفارتخونه‌های مختلف. خلاصه کار واقعا سختیه، چون تصمیم گیری در مورد این موضوعاتی که الان بیان شد همیشه با یه شخص دیگه‌ای بوده و خارج از حوزه تصمیم گیری رئیس جمهور بوده. و ما برای شما آرزوی موفقیت داریم در این عرصه. به هر حال از این عرصه که بگذریم، آقای دکتر روحانی در مورد امور اجتماعی وعده جالبی دادن. من به جای اینکه در امور اجتماعی، فرهنگی و اقتصادی دولت مستقیما مداخله کنه، بیشتر از انجمنها و تشکل‌های صنفی و تخصصی بهره خواهد برد و استفاده خواهد کرد. انجمن‌های صنفی مثلا صنف روزنامه‌نگاران، صنف وکلا، صنف کارگران، صنف معلمین، صنف دانشجویان. جالبه بدونین بیشتر کسایی که این انجمن‌های صنفی رو اندازی کردن و به دنبال احقاق حقوق صنف خودشون بودن، الان یا تو زندانا هستن یا یه جای خارج از کشور پناهنده شدن و اصولاً برگردوندن اونها سر جای اصلی خودشون زیاد به مذاق آقا خوش نمیاد. به هر حال ما امیدواریم که شما بتونید به این وعدتون عمل کنید. اما در جریان این کنفرانس یه چند تا اتفاق جالب افتاد، یه چند تا حرفای تاریخی زده شد که منتخبی از اونها رو براتون پخش می‌کنیم. اولین قفلی که کلید روحانی باز میکنه چه خواهد بود؟ اولین قفل باز شد. پیگیری مطالبات اصلاح طلبان در دولت شما به چه صورت خواهد بود؟ از امروز من رئیس جمهور منتخب همه مردم ایران هستم. شنیده ها اکید از اینه که شما میخواهید درو کنید مدیران شایسته دولت دهم رو یا از اونا استفاده میکنید؟ والا ما گفتیم کلید داریم، داس نداریم. اما مهمترین اتفاق اولا من از همه سپاسگزاری میکنم. آقای دکتر روحانی خدا حافظ.
بگذاریم که صدا و سیما خیلی تلاش کرد این صحنه رو سانسور کنه. صدا رو آوردن پایین، تصویر اون آقا رو نشون ندادن، از آرشیو اینترنتیشون کلا پاک کردن اینو. بگذاریم که این آقا به چه گروهی تعلق داشت. ولی این خواسته خیلی از رای دهندگان به آقای روحانیه و ما هم امیدواریم که ایشون هر چه زودتر بتونن به این خواسته عمل کنن. از سیاست که خارج شیم میرسیم به ورزش. همونطور که میدونین تیم ملی فوتبال یک بار دیگه به جام جهانی راه پیدا کرد. یعنی بعد از شکست کره جنوبی در کره تونست به مسابقات جام جهانی برزیل راه پیدا بکنه و این باعث شادی مردم شد. اما از اونجایی که آقا، منظورم آقای بزرگه، میخوان تو همه چی خودشونو قاطی کنن، توی توییترشون، بله ایشون توییتر هم دارن، این غربی‌های خبیث اونقدر خبیث نیستن بعضی وقتا، یعنی توییتر و فیسبوکشون به درد آقا میخوره که مخاطب بیشتری پیدا بکنن. عرض میکردم تو توییترشون شروع کردن به توییت کردن یک مطالب ورزشی که الان اینجا با هم به اون مطالب میپردازیم. وقتی جوان بودم باشگاه ورزشی نزدیک مدرسه ما بود. پدرم مخالف بود من به باشگاه بروم، چون آن زمان خیلی رسم نبود طلبه ها باشگاه بروند. اما دکتر به دلیلی از دوستان پدر گفته بود که بگذار پسرت ورزش کند و پدرم اجازه داد من باشگاه بروم. وقتی اولین بار خواستم وارد باشگاه ورزشی شوم، اطراف را نگاه کردم طلبه ها مرا نبینند و اتفاقا چون نزدیک مدرسه بود هر دفعه یکی ما را میدید. همه اینها به مناسبت برد تیم ملی بوده. در اینجا شما رو دعوت میکنم به تماشای برجسته ترین فرازهای آخرین سخنرانی رهبر معظم. بعضی از قیافه گرفتنها برجسته امروز تعرضی تجاوزی دارن میکنن، بهتر از شما میکنن، اما مردم دنیا کور که نیستن، میبینن دیگه. لگد زدن به نکات برجسته، چراغ سبز میدن، نعره میکشن، لگد زد. سرجنبانان با ارزش و برجسته است، پرشور در خودشون میکنن. من بمیرم تو بمیری، خب به درک که قبول ندارید. قبل از خداحافظی از شما دعوت میکنم که به صفحه فیسبوک اپوزیت حتما سر بزنید. همچنین در یوتیوب هم میتونید با سرچ کلمه اپوزیت تیوی کانال اپوزیت رو پیدا بکنید. تا دیداری بعد، خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.